صورتی که قشنگه چرا شماها میرین انقدر دستکاریش میکنین؟ چرا شبیه جادوگرا میشن آدما؟ هم شبیه هم شدن. دلیلش میدونی چیه؟ یکی از دلایل شما آقایون عرضه و تقاضا وجود داره. اگر یه آقایی به یه خانومی زیبایی طبیعیشو تحسین کنه و بگه که تو با همین چقدر زیبایی، بهش نگه چرا دماغت گنده است، چرا نمیدونم چشات فلان، و نپذیره که این زیبایی که باهاش به دنیا آمده چقدر درسته و چقدر سر جاست، اینقدر این خانم‌ها استرس نمیگیرن که برای پذیرفته شدن، برای دوست داشته شدن متاسفانه. یکی چیزی که آقای شکیبا میتونه خانمای ما رو زیباتر کنه اعتماد به نفسه. بابا اعتماد به نفس میتونه آدم رو زیبا کنه. یعنی کسی اگر به خودش اتکا به نفس داشته